هیچ کس این رازو بهت نمیگه، ولی من بهت میگم که چجوری بفهمی همسرت داره بهت خیانت میکنه. ساعت از 4 عصر گذشته بود. به شیشه ماشین تکیه داده بودم و چشمام رو از شدت آفتابی که بهش میخورد بسته بودم. هوای گرم مرداد ماه آرام و قرار رو ازم گرفته بود. چند دقیقه قبلش با راننده تاکسی سر زدن کولر بحثم شده بود. دعا میکردم زودتر برسم خونه. صدای بوق ممتد تاکسی و غر زدن‌ها و فحش دادن‌های راننده داشتن توی سرم اکو می‌شدن. نفس عمیقی کشیدم و با عصبانیت گفتم همینجا پیاده میشم. نگه داشت و پیاده شدم. با تمام توانم در رو کوبیدم. انگار دلم خنک شده بود. نفهمیدم که رسیدم جلوی در خونه، اما تا به خودم اومدم دیدم ولو شدم رو مبل. انگار کسی خونه بود. سر مبل نشستم و با ترس چند بار گفتم پیمان، که یک دفعه پیمان با حوله تنپوشی که دورش پیچیده بود هراسان اومد جلوم. با تعجب گفتم تو خونه ای؟ مگه نباید الان شیفت باشی؟ منمن کرد. مشخص بود هول شده. گفت حالم خوش نبود، مرخصی گرفتم. تو چرا خونه ای؟ مگه نگفتی میری با اداره مأموریت شب میرسی؟ به چشماش خیره شدم و گفتم نشد، همکارم به جام رفت. با عجله آماده شد و رفت. نمیدونم چرا دلشوره داشتم. انگار یه چیزی این وسط درست نبود. کل خونه رو گشتم تا بلکه یه چیزی پیدا کنم، اما چیزی نبود. خیلی وقت بود اخلاق و رفتارش عوض شده بود. حالم خوب نبود. مثل همیشه زنگ زدم به الهه. تنها کسی که داشتم توی این تهران غریب اون بود. دید صدام گرفته، سریع خودش رو رسوند. تا چشمم بهش افتاد خودم رو انداختم بغلش و گفتم مرسی که اومدی. گریم گرفته بود. یادم سرم رو گذاشتم روی پاهاش و اونم داشت موهام رو دست میکشید. همزمان هم گفتم پیمان خیلی عوض شده. دلم برای عشقی که داشتیم تنگ شده. حقیقم بالا اومد و سرم رو از روی پاهاش برداشتم و نشستم. توی چشمای الهه نگاه کردم و گفتم مگه تقصیر منه که نمیتونم بچه دارشم؟ چهره الهه هم خیلی غم داشت. سعی داشت آرومم کنه که یک دفعه گفت تهمینه، من حاملم. با بهت نگاش کردم. چرا داشت وسط بزرگترین حسرت من همچین چیزی میگفت؟ به سختی چهرم رو خوشحال نشون دادم و بغلش کردم. حواسم رو پرت کردم سمت گیره موی جدیدش و گفتم چقدر قشنگه، از کجا گرفتی؟ و بحث عوض شد. نفهمیدم کی رفت، ولی من تا صبح داشتم گریه میکردم و نمیدونم چرا داشتم خاطرات همون روز رو مینوشتم. ولی بهم آرامش میداد. انگار یکی بهم میگفت بنویس. دقیقاً همین جمله رو هم نوشتم و بعدش دفتر رو بستم. دیگه هوا کاملا روشن شده بود و داشتم میرفتم سر کار که پیمان رسید. خستگی از سر و روش میبارید. نمیدونم چرا هیچ وقت از دیدنش سیر نمیشدم. هر وقت میدیدمش انگار از روز قبل بیشتر دوستش داشتم. نمیدونم اون هم بهم همچین حسی داشت یا نه، اما خیلی وقت بود که انگار دیگه نداشتمش. رفتم سمتش و بغلش کردم. خودش رو ازم جدا کرد و گفت تأمینه برو کنار، خستم. خورد تو ذوقم. خودم رو کشیدم کنار. ازش خداحافظی کردم و رفتم. سر کار تمام حواسم به پیمان و زندگیم بود. به اینکه چرا پیمان من رو دیگه نمیدید. چرا ازم دور شده بود. یاد اوایل آشناییمون افتاده بودم و بغض داشت خفم میکرد. قبل از اینکه ادامه داستان رو بشنوید ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. نفهمیدم کی ساعت اداری تموم شد و رسیدم خونه. داشتم برای خونه و دیدن پیمان پر میزدم. کلید انداختم و داخل شدم، ولی پیمان خونه نبود. حالم گرفته شد. زنگ زدم بهش، جواب نداد. شاید نزدیک به 10 بار زنگ زدم و جواب نداد. دیگه عادت کرده بودم به این رفتاراش. روی تخت دراز کشیدم و رفتم توی اینستاگرام. دیدن زندگی‌های عاشقانه بقیه داشت عذابم میداد. گریم گرفته بود. گوشی رو گذاشتم کنار و دمر خوابیدم و بالشت رو بغل گرفتم که یک دفعه چشمم خورد به گیره روی تخت. قلبم لرزید. گیره موی الهه اینجا چیکار میکرد؟ ته قلبم خالی شده بود. پاهام رو حس نمیکردم. جون بلند شدن نداشتم. صدای پیام گوشی اومد. پیمان بود. نوشته بود سلام، با بچه‌ها اومدیم بیرون. چیه 10 بار زنگ زدی؟ خستم کردی. اگه کار واجبی داری بگو. خیره بودم به پیامش. اصلا برام اهمیت نداشت کی چی گفته بود. اهمیت نداشت که براش بی اهمیت بودم. تنها چیزی که واسم مهم بود این بود که دیگه دوستم نداشت. گیره مو توی دستم بود. انگار داشتم خواب می‌دیدم. زنگ زدم به شوهر الهه. حق داشت بدون زنش چه لجنیه. یهو جواب داد. ترسیدم اگه اشتباه می‌کردم چی؟ اگه همش سوء تفاهم بود چی؟ قطع کردم. زنگ زدم به طوبا خواهرم. کاش از من دور نبود.
کاش کنارم بود. جواب داد و گریه کردم. تمام اتفاقات رو بهش گفتم. اونم تعجب کرده بود. چون انقدر پیمان رو بالا بالا برده بودم که کسی باورش نمیشد. فهمید خیلی حالم بده. گفت تأمین آبجی، من فردا میام میبرمت پیش خودمون. من به جز پیمان و الهه کسی رو نداشتم اینجا آخه. به خاطر عشقم به پیمان غریب اومده بودم اینجا. به خاطر مخالفت خانواده‌اش با ازدواجمون هم کلاً با هم رابطه نداشتیم. وقتی توبا گفت میام میبرمت احساس کردم کمرم راست شد. کلی با هم حرف زد تا آروم بشم، ولی مگه میشد؟ این شک لعنتی داشت روحم رو میخورد. باید مطمئن میشدم. از چی؟ از خیانت جفتشون. انگار نمیخواستم قبول کنم. ساعت دیر میگذشت. انگار هر دقیقهش 10 سال بود. دوباره نوشتم. تمام فریادم رو سر کاغذ خالی کردم. برام مهم نبود که پیمان میبینه. روی تخت دراز کشیدم. ساعت از 1 گذشته بود. پیمان اومد. خودم رو زدم به خواب. نمیخواستم ببینمش. نزدیکم شد. صدای نفسهاش رو میشنیدم. گرمای نفسش به صورتم خورد و من رو بوسید. خیلی وقت بود این کارو نکرده بود. رفت بیرون و صدای دوش آب حموم رو شنیدم. قلبم داشت با سرعت تمام میزد. شاید اگه ساعتها قبل این اتفاق میافتاد الان داشتم مثل احمقها از ته قلبم خوشحالی میکردم. اصلا نکنه همه چی سوء تفاهم بود و پیمان هنوز دوستم داشت. نمیدونستم باید چی کار کنم. فقط برای توبا نوشتم آبجی نیا. انگار همه چی سوء تفاهم بوده. جواب نداد. معلوم بود که خوابیده. نمیدونم چند دقیقه گذشت که صداش رو شنیدم. داشت آروم با کسی صحبت میکرد. گوشام رو تیز کردم. با چیزی که شنیدم بند دلم پاره شد. پیمان داشت میگفت تو رو خدا یکم دیگه طاقت بیار. انقدر بهش بی‌محلی کردم. امروز فرداست که خسته شه بره. من تهمینه رو خوب میشناسم. سکوت کرد. منم ساکت بودم. حس میکردم الانه که از پا در بیام. درد و توی وجودم حس میکردم که گفت الهه عزیزم، به خاطر بچه‌مون صبوری کن. باورم نمیشد. گوشام سوت میکشید. انگار وسط یک کابوس وحشتناک بودم که هرچی دست و پا میزدم بیدارشم نمیتونستم. جیغ کشیدم و حمله کردم طرفش. چهره پر از وحشتش رو دیدم. دستام رو گرفت توی مشتش. درد توی مچ دستم پیچیده بود. ولی با تمام توانم دوست داشتم دستام رو ازش رها کنم و تموم اون خشم و نفرتم رو سرش خالی کنم. با آخرین صدایی که میتونست ازم در بیاد فریاد زدم چرا نامرد؟ اینقدر بچه توی این جهنم مهم بود؟ عشقمون کافی نبود؟ چرا من؟ چرا با من؟ منی که دوستت داشتم. منی که زندگیم بودی. سعی داشت آرومم کنه و جلوی دهنمو بگیره که داد زدم. چرا با الهه؟ توی دنیای به این بزرگی آدم دیگه نبود؟ سعی داشتم خودم رو از دستش نجات بدم ولی نمیتونستم. گفتم من به سپهر باید بگم که با چه لجنی داره زندگی میکنه. اینو که گفتم هلم داد. با کف دست خوردم زمین. گفت خفه شو. قلبم شکست. پیمان داشت بهم میگفت خفه شو. ادامه داد چرا ولم نمیکنی؟ چرا نمیمیری؟ چرا هنوز هستی؟ چی میخوای از جونم؟ مثل کنه چسبیدی بهم. تو انتخابت اشتباه کردم. ول کن منو. تمام مدتی که داشت اینا رو میگفت بهش خیره شده بودم. همه جملاتش رو ضبط کردم توی مغزم. درست با گوشهایی که کاش کر بودن. دیگه ندیدمش. فقط شنیدم در و کوبید و رفت. با همین گوشای لعنتی همه چی رو میشنیدم. به خودم اومدم دیدم همونجوری کف زمین نشستم. تمام وجودم احساس کوفتگی میکرد. رفتم زنگ بزنم به توبا ولی این موقع شب زنگ میزدم چی میگفتم؟ وقتی 1 ساعت قبلش گفته بودم همه چی خوبه. به الهه زنگ میزدم. همونی که علت تمام حال بدیهامه. دوباره پناه آوردم به دفتر. دوباره نوشتم. نمیدونم این چه روشی بود که داشتم این 2-3 روز انجام میدادم. ولی عجیب آرامش بخش بود. ساعت شده بود 6 صبح و پیمان هنوز نیومده بود. جمعه بود و خدا رو شکر سر کار نباید میرفتم چون اصلا حوصله‌شو نداشتم. ساعت 8 صبح بود. توبا زنگ زد. چی باید میگفتم؟ جواب دادم و شروع کردم گریه کردن. گفت سعید سر کار عصر حرکت میکنیم. فقط تو ناراحت نباش. قطع کردم و زنگ زدم به سپهر. جواب داد. نمیدونم چرا داشتم از ترس میلرزیدم. یخ زده بودم. تمام توانم رو جمع کردم و همه اتفاقات دیشب رو براش تعریف کردم. بدون خدافزی قطع کرد. یکم بعد شماره الهه رو روی گوشیم دیدم. قلبم داشت توی دهنم میزد. چرا ازش میترسیدم؟ جواب که دادم شروع کرد داد زدن.
نمیدونم چرا هیچی نمیگفتم و فقط داشتم گوش میدادم. باز با همین گوشای لعنتی بدترین حرفها رو از بهترینهای زندگیم. گفت تو مریضی، آدم توهمی. از بس پیمان بهت محبت نکرده عقده‌ای شدی روانی. تو به حاملگی من حسودی کردی زنیکه اجاق کور. تلفن رو قطع کردم. جمله آخرش 1000 بار توی سرم اکو شد. شکستن قلبم رو به وضوح شنیدم. دوباره سپر زنگ زد. حوصله جواب دادن بهش رو نداشتم و یک پیام بلند بالا بهم داد و اونم هر چی میتونست بهم گفت. دوباره زنگ زدم به توبا و گفتم بیا منو ببر دارم خفه میشم. اونم قول داد سریع بیاد. گوشی رو قطع کردم که دیدم پیمان با عصبانیت اومد خونه. با چشم‌هایی که از عصبانیت سرخ شده بود حمله کرد سمتم و گفت تو چرا نمیمیری من راحت شم؟ چرا گم نمیشی نمیری از زندگی من؟ میدونی چه خونی انداختی توی زندگی مردم؟ این دومین بار بود که داشت توی چشم‌هام نگاه میکرد و اینو میگفت. رفت تو اتاق و وسایلم رو ریخت توی چمدون و گفت اومدم اینجا نباشی. التماسش کردم نره ولی رفت. جیغ میزدم، داد میزدم ولی کسی نبود به دادم برسه. توبا همون موقع زنگ زد که بگه حرکت کردم. گفتم پیمان وسایلم رو جمع کرده که برم از اینجا. گوشی رو قطع کردم. دیوارای خونه داشتن منو میخوردن. نمیدونستم چطور خودم رو آروم کنم. دلم میخواست بخوابم بیدارشم ببینم همه اینا فقط یه خواب ترسناک بوده. هرچی زنگ میزدم به پیمان جواب نمیداد. پیمان من، جگرگوشه من، همون که طاقت دیدن 1 دقیقه ناراحتی منو نداشت، چیکار داشت میکرد با من؟ حرفاش توی مغزم تکرار میشد که میگفت چرا نمیمیری؟ چرا نمیری از زندگی من؟ سر چی این همه تنفر از من داشت؟ به خاطر بچه؟ نه بچه بهانه بود. مغزم داشت منفجر میشد. تهدیدهای الهه و پیام‌هاش هم داشت روحم رو نابود می‌کرد. حس می‌کردم دنیا همینجا برای من تموم شده. باید از زندگی پیمان می‌رفتم. باید می‌مردم. هرچی قرص دم دستم بود خوردم. به پیمان پیام دادم و گفتم تو رو به آرزوت میرسونم. قرص خوردم که خودم رو بکشم. با یک عالمه علامت خنده بهم جواب داد و گفت بس مظلوم نمایی. قلبم از این همه نادیده گرفتن‌های پیمان شکست. بعد از چند دقیقه حس کردم خونه داره دور سرم میچرخه. درد زیادی داشتم. ترسیده بودم. به خودم اومدم دیدم چرا این کارو کردم. وجودم از ترس داشت میلرزید. صدای ویبره گوشی رو شنیدم. به زور خودم رو رسوندم به گوشی. نمیدیدم کیه. چشمام اصلا نمیدید. بازم فقط گوشام میشنید. صدای توبا بود. نمیفهمیدم چی میگه. نمیتونستم چیزی بگم. تمام تلاشمو کردم و گفتم من نمیخوام بمیرم. منو نجات بده. فقط میخواستم پیمان رو بترسونم. صدای جیغ شنیدم و شاید اون صدا آخرین صدایی بود که با گوش‌های لعنتیم شنیدم. و خواهرم 20 مرداد 402 از دنیا رفت. وقتی با پیمان رسیدیم بالای سر تهمینه بدنش یخ یخ بود. خواهرکم تموم کرده بود. حمله کردم به پیمانی که بهت زده گوشه دیوار نشسته بود و به تهمینه خیره شده بود. سعید منو ازش دور کرد. از خان رفتم و به خودم اومدم دیدم توی بیمارستانم. بعد از دفن تهمینه رفتم وسایلی که پیمان توی چمدون جمع کرده بود رو بگیرم. هرچی وسیله داشت هم جمع کردم تا رسیدم به دفتر روی میز. خط به خطش رو که میخوندم قلبم از جاش کنده میشد. انگار خبر داشت میخواد بمیره که انقدر با جزئیات همه چی رو نوشته بود. پیمان اومد توی اتاق دفتر رو از دستم چنگ زد و هرچی تقلا کردم ازش بگیرم نتونستم. بیخیال شدم. خواهرم که دیگه نبود. داشتن دفترچه خاطراتش چه به دردم میخورد. اله بچهش سر این جریانات سقط شد. همچنان با سپر زندگی میکنه. پیمان هم فعلا داره تنها زندگی میکنه. ما هم هنوز نتونستیم با این موضوع کنار بیاییم. هر یکی 2 ماه منتظر خواهرمیم که از تهران بیاد و کلی با هم وقت بگذرونیم و بگه دلم برای پیمان تنگ شده. میرم و بره. ولی زهی خیال باطل.